خداوند چی میخورد، چی میپوشد و چی کار میکند؟ سلام دوستان. اگر در حقیقت جواب این سوال ها به شما مهم باشد، پس ویدیو رو تا آخر تماشا کنید و اگر امکانیت داشته باشید لایک ماندن رو هم فراموش نکنید. ویدیو رو شروع میکنیم. پادشاه به وزیر خود سوال میدهد: لطفاً بگویید که خداوند چی میخورد، چی میپوشد و چی کار میکند؟ اگر جواب این سوال ها را دانید، من کرسی پادشاهی را به تو سپاریده در جای تو به حیث وزیر کار میکنم و اگر جواب را ندانستید، شما را از وظیفه خارج کرده دیگر کس را به جای تو وزیر میشینانم. وزیر باشد از این سخنان پادشاه خیلی هم ناراحت شد، چون که یگان جواب برای گفتن نداشت. همین گونه پادشاه به وزیر چند روز مهلت میدهد و میگوید که خوب فکر کرده بیا و جواب را بگویید. همین طور از بین 3 روز میگذرد. روز به روز وزیر در پی فکر کردن فرو رفته روز به روز خراب و خزان میگردد. یک روز از قصر بیرون می شود و غلامی را می بیند. غلام از او خواهش می کند: جناب وزیر، بیایید من به شما کمک می کنم. من جواب این سوال ها را می دانم. وزیر که چندان باوری به این غلام نداشت، ولی می گوید که جواب ها را بگوی و من گوش می کنم. غلام می گوید: خداوند چی می خورد؟ پاسخ این سوال چنین است: خداوند غم بنده هایش را می خورد. و سوال دوم: خداوند چی می پوشد؟ خداوند عیب تمام بنده هایش را می پوشد. و سوال سوم را به جواب دادن شروع می کند که وزیر می گوید: خاموش خاموش، همین دو جواب کافی است. بیایید جواب سوم را در نزد شاه می گوییم. و غلام را گرفته به قصر وارد می شوند. وزیر و غلام خرسندی کنان به نزد پادشاه آمده به جواب گفتن شروع می کنند. وزیر می گوید: شاهم، من جواب ها را یافتم. می دانم که خداوند چی می خورد. خداوند غم بنده هایش را می خورد و خداوند عیب بنده هایش را می پوشد. و همین حال که سخن را به غلام دادنی شد، پادشاه می گوید: کمی ایستید. و وزیر را می گوید: رفته لباس های غلام را پوش و لباس های خود را به غلام پوشان و غلام را آورده به کرسی خودت بنشان. و همین طور هم می کنند. غلام در لباس وزیر چنان زیبای و آلوفته می گردد و او را در کرسی وزیر می شینانند. و پادشاه می گوید: بینید، انا همین است قدرت خداوند. انا همین است جواب سوم سوال که خداوند چی کار می کند. خداوند می تواند که در یک مدت جای پادشاه را به وزیر و یا جای غلام را به پادشاه یا به وزیر عوض کند. انا همین است قدرت خداوند و انا همین است جواب سوم سوال.